شاورم این شاخ بزرگی قدیم واسه میذاشتن بچش اینجا آتیش نگهداری میشده. بعدش چه سالی آتشکده قدیمی رو ساختن دقیق نمیدونم چه سالی آتیش رو منتقل کردن اینجا. سال 71 کل آتشکده رو خراب کردن به سبک جدید. الان میریم میبینیم به سبک جدید. و توست میگه داره کنجای سفت یواش یواش میسوزه. ولی اون طرف در رو باز کردن. شاورم اینجا بود جای شم بود. این کوچه در نداشته تازه جن. این یکی بود که شب مثلا یکی میخواد بره خونه همدیگر بیاد آره روشن میکردن. جای مثلا این ساباتا داره اینجور چیزیه. ما یکی از این مراسم ها که مثلا الان 5 روز هست تو تیر میفته. تو تیر که بیفته هر جایی که اینا هست من مثلا بچه ها میان آب میریزن. اینا که مال این قسمتن اینجا تابستون آب میریزن با هم مثلا بازی میکنم میرقصم میخونم. ما همش خوش میگیدیم اعضا و شیون اینا چی نیست. اینا بمیسیدی اینم که کلید میکنم. اینم که میدونی ناخونه قدیم از این بغل حالا آب. این خونه های اینجا این سوراخ ها میبینی اینجا این دیدی این سوراخ ها اینجا اون پشت سرت میبینی اینجا جاییه که میخوابن تابستون میرن. یعنی تو سوراخ ها نه
کف این میخوابن باد از همه طرف روشون به میدونی که چی میگن این سوراخ سراغا موقعی که میخوابی باد از همه طرف که خنک‌تر. آره مثلا اینجا ببین این سوراخ سراغا رو میبینی خنک‌تر. این خانه مادر بشه این بنده خدا خونش رو وقف کرده به نام تمام مادرها، یعنی اسم مادرها رو میخواد زنده کنه، مثلا یا یادی از اون مادرها که فوت کردن یادی از اون. خدا رحمتشون. یعنی خونه های اینجا کلا به یک سبک وارد که میشه از اینجا میبینید خانم، از اینجا تا اینجا یه راهرو حساب میشه، کل خونه ها به یک سبک. اول خونه ها کل خونه ها اول خونه یه طویله است به قول معروف برادرتون. آقا میخوای برو تو ببین آخر رو بگم. این آخر بزرگ اینجا غذا کاوی اونجا میفتن اینجا آدم خنکه. این بالا اینجا هم بوده که خراب کرده اونم دیگه طویله که الان میخوام مثلا اتاق چیز کنم. ما اینجا راهرو بود، از اینجا وارد خونه میشیم. اینجا کل خونه به یک سبک اینجا وارد خونه میشیم. اینا بهش میگن صفه. میبینید کل خونه ها 4 صفه، ببین 1 2 تا 3 تا 4 تا صفه. میبینید کل خونه ها 4 صفه، یکی از صفه ها مخصوص عبادت و نیایش و اتاق پاکی بهش میگن. از کجا مشخص میشه اونا خودمون مشخص میکنیم. جهتش فرقی نمیکنه. نه پسکن ماس هم بهش میگه. این الان میبینی این که کردن اتاق پاکی بوده. این مثلا قدیم و قبل از این که اینجا بشه اتاق پاکی اینجا بوده. این برای که از همه چیزا یه کمی بالاتر بوده. پسکن ماس بالاتر. این عکس درگذشتگان نزدیک هم میذارن که موقعی مثلا نماز تموم خوندن خدا رحمت کنه فلانی این وسط خونه بهش میگن حیاط. دیگه خونه ها اینجا حیاط نداره که درخت و اینا بیرون باشه. این وسط بهش میگن حیاط مخفیات. اینا که بشه فقط سفید، گل سفید از مغازه میگیریم میپاشیم در خونه. البته این قدیما میگفتن نشانه این بوده که مثلا فردا این مراسم هست دیگه، کارت دعوت و اینا که نبوده، همینجوری ریخته رو هم تا 30 سال مراسم رو انجام. این مثلا این یاد بوده. این اسمش مثلا سروش ایزد بوده. ببینید آدم چیزی بوده، الان یادی از اونه یاد بوده. اشو یعنی پاکی. اشو زرتشت. اون زمان که البته چیز نبود، این تخیلی اینجوری عکسش کشیدن. ببین اینم می‌بینی هومت، هوخت، هوورش، گوشنی، کنشنی، منشنی. اینم همون اندیشه‌نی گفتارنی که کردیم به زبان خودمونه. بعد اینجا زبون راستی خاصی دارن؟ با زبون هم دیگه چجوری صحبت می‌کنن؟ کل زرتشتی اینجا همه با هم گویش می‌کنن. مثلا مسلمان‌ها میگن خوبی خوشی، ما میگیم خیبی خشی. چه کار میکنیم؟ مثلا ما میگیم چکری. خیلی خشی یعنی خیلی خوش. از کوی تشریف دارتا این طرف زمستانه بوده، تابستون این طرف بوده.
اینجا میبینی چقدر خنکه. این اتاق تابستونی بوده. اینجا خنک تابستون. اینجا مثلا حیاتش بوده. کت خدا این طرف بوده، 3 تا خونه این طرفه که حیات داره. ببینید این حیات داره، بغلیش هم داره، بغلیش آتیشکده است، اونش 3 تا خونه این طرف فقط حیات داره. اونم شیروانی سالونه بود که سالن آتیشکده یه موقع مراسمی که باشه.